بله برو بشین بریم آقا دوستان فصل بریم تمومش کنیم. یه سوال کل کسین یه سوال میاد داشتیم با بچه‌ها حرف می‌زدیم. اینم باز میگم استاد گفته معلوم نیست چون شما نمیتونید فردا بگی گفتی یه دونه، ولی ما بر این فرض میگیریم چون واقعا چند تا سوال کسین رفتیم دادیم تو تی بی ال. بعد میدونست. آفرین قشنگه. ولی هست دیگه سی یو نمیشه سی یو اکسیدیشنش رو کم میکنه یا زیاد میکنه، همون الینگام چارته 100%. دقیقاً بحث همینه که شما نمیتونی بری فردا به استاد بگی چرا شما اینجا گفتی، ولی یه سوال کاستینگ میده بعید بدونم بهت بگی دای کاستینگ چیه، همین الان داشتیم بحث میکردیم، یا فلان کاستینگ چیه. چی میده دوستان؟ سوال واسه خودتون بپرسید همونجوری که گفتم. فصل 2 چی داشت؟ سوال اصلی فصل 2 چی بود؟ 2 قسمت بیشتر نبود. یکی اینکه سه تا روش‌ها رو با هم مقایسه کرد، 2 الوئنس درفت اینا تموم. تو اینو بدونی میدونی لااقل هر چی تشریح بده 5 تا تشریح ها اینو که صحبت 5 تا تشریح یه دونه کاستینگه 9 فصل یه دونه میاد. نمیتونه کلی بده بگه سنت کاستینگ چی، همین الان داریم بحث میکنیم. پس یعنی باید تو ببینی که تو این سوال فقط 2 تا سوال بیشتر در نمیاد. فصل 3 راجع به کره میره بیشتر حرف میزنه. مهمترین قسمت ونتینگه. ونتینگ یعنی چی؟ ببین کره از چی ساخته میشه؟ همین سوال بپرس، اصلا شروع نکنی بخونه، سوال نپرسی یادت میره. سوال بپرس، همین الان از خودت بپرس کره از چی ساخته میشه. پترن بودا، پترن و کور رو یادت باشه. یکی سند مگه چیه؟ سند مثلا سیلیکا سند حساب میشه، یکی سرامیکه. گرفتی چی شو؟ خب همون دیگه میگم سیلیکا چیه؟ سرامیکه. سیلیکا، آلومینا، زیرکونیا اینا چیزایی که اکسید داره یادتون باشه سرامیکن اکثرا. تی آی او 2 سی ال تی آی او 4 اگه اشتباه نکنم پروسکایت تمام اینا سرامیک حساب میشن یادتون باشه. اینجا نوشته ببین core venting is required especially if the core are surrounded largely by molten metal. The core containing binder. پس اولین چیز یادت باشه یه چیزی به نام بایندر پرودیوس میکنه گاز و استیم. پس خود اون گاز و استیم تولید میکنه توی پترنه، پس خود همین گاز ایجاد میکنه. بده. پس باید چیکار کنی؟ کور پرینت بذاریم از اونا بیاد بیرون. حالا میاد اینجا کور میگه که شما باید بیکینگش کنید به 2 دلیل. ریموو کنی مویسچر و هر چیزی که توی کوره. 2 اینکه باید قوی بشه که بتونه نگه داره خودشو، با ملت شدن تغییر نکنه. کورسند is poor conductor of heat اجازه نمیده. خب اینا رو من نکته‌ای بخونم؟ نه، واسه خودت باید بتونی پرزنت کنی، یعنی بیا اینجا وایسی پرزنت کنی تو ذهنت. پس نه واسه نکته ریز بخونی چون گفته 5 تا سواله. پس تا الان چی شد یادت باشه؟ کور یکی این که اصلا چیه؟ کور رو باید بذاری تو پترن. خود کور گفت نوشته بایندر استیم و گاز تولید میکنه، پرابلمه. حالا باید چیکارش کنیم؟ بیکینگ. چرا باید بیکینگش کنیم؟ مویسچراش جداشه و 2 قویشه. تو فصل 1 هم راجع به نوشته بود استرنج باید داشته باشه، رفرکتوری باشه، فلان باشه، اینا رو باید یادت باشه. حالا اومده نوشته اگر نات بیک شده باشه یعنی بیک نشه ممکنه گاز یک سری گاز تولید کنه و باعث میشه بلو این کاستینگ. بلو میشه فوت کردن توی یک چی، بلو میشه چی میگن؟ دمیده میشه تو اونجا و خب این 1000 تا مشکل ایجاد میکنه. حالا میگه افاین رفتاکتوری. خب حالا یادت باشه، خب حالا این خودش چجوری باشه؟ خود کور حواست باشه باید اسموث باشه، رافنس زیادی نداشته باشه چون تو دل قرار میگیره. و حالا اومده یه چیزی راجع به بویانسی صحبت کرده که یک نیروییه که شما زمانی که میریزی ملت هول میده این تکون میخوره. بویانسیه یادت باشه. خب این بویانسی مشکل ایجاد میکنه. مشکلی که ایجاد میکنه نمیتونی کورو نگهداری، پس چپلت واسه این میذارن. پس وقتی یه چیزی میریزی کورو تکون میده، همونجوری که گفتی چجوری کورو نگهداریم؟
به اون نیروی که تکون میدن میگن بویانسی. تو باید عشق کنی. اگر همچین سوالی داد، اگر تو یادت باشه راجع به بویانسی و اینا، توی چیت داخل خود امتحانت میای مینویسی because of buoyancy forces caused by the pouring the metal we need a chaplet for. اینو که ببینه که تو داری از اول به آخر داری مینویسی، نمره بهت میده. نمیتونه نمره نده چون ما رو نمیشناسه استاد. شاید من همین الان سرفیس امروز منی که نوشتم با بقیه افراد، اول که میرسه دست استاد چه نگاهی میکنه؟ به همه یکسان نگاه میکنه. من خطم به شدت بده، من میگم منو نگاه میکنه اول -5 شروع میکنه، واقعا میگم خیلی خطم بده. ولی من که شروع میکنم چون میدونم توی جزوهش وقت گذاشته چه کلماتی تاکید کرده، شبیه اون میرم جلو. این چپلت بعد اسم اگر راجع به کوردات سری اگه کور اینه اونه، این کلمات رو یادت باشه استفاده کن. در چه صورت یادم میمونه؟ 17 تا 18 تا چیه پی دی افه. مگر اینکه گفتم باید شما تا روز 1 جولای باید 10 تا صفحه واسه خودت بذاری کنار که فصل 2 چی باشه. فصل 2 چی شد؟ 1 احتمالاً ریویو روی اینا میده، یا 2 راجع به چی میده؟ الوانس. تموم شد. 3 شروع نشده راجع به چی میده؟ کور. حالا کور حاجی، کور خیلی بزرگه. از اول ریکوایرمنت ها که واسه این فصل 2 بود، بعد از کور بایندر، کلمه چون وقت نمی کنی که تو صبح ساعت 7 تو راهی رسیدی، هرچی یه نگاه بنداز. هیچ چیزی به اندازه خوندن صبح کارو در نمیاره. خود من همین امروز میگم، صبح نبود من تمام بودم. به خدا اصلا یادم رفته بود کاتود چیه، آنود چیه. خب حالا دوباره نوشته مولد حالا چه پراپرتی هایی داشته باشه. احتمالاً بده قبل از همه این چیزا منطقی جواب بده، بعد برو تو درس. مولد باید استحکام داشته باشه، گرما رو بتونه کنه. 2 تا چیزی مهمترین ایشوز چیه؟ پروزیتی و اینا. پس باید پرمیبیلیتی داشته باشه، چیزی که نوشته. و یه چیز از کلاپسیبیلیتی. شما که تموم میکنی مولد تموم میکنی میخوای شنا رو بریزی دور، شنا باید کلاپس کنه. کلاپس میگن یارو کلاپس کرده، شنیدی؟ راحت بریزه، صفر نباشه چکشو. ریوزابیلیتی. احسنت، چند بار استفاده کنی. خب حالا برگردیم. سند از چیه؟ خود سند. سیلیکا چیه؟ SiO2. میکس ویت آدر، با بقیه چیزهای معدنی میکس میشه، تنهایی استفاده نمیشه. بعد رفلکتوریش خوب باشه. حالا چون سنده یادت باشه این دو تا خیلی نکته مهم دیگه راجع به سند، این دو تا رو بدونی بقیه نیازی نیست. اون قسمتی که نزدیکه باید اسموستر باشه، رافنس نواسطش باشه. یعنی اسموس یعنی چی؟ یعنی باید تو نمیتونی سیلیکا رو که تغییر بدی. چرا اصلا ما سیلیکا استفاده کردیم؟ بخاطر اینکه دمای بالا رو، ولی یه مشکلی داره. مشکلش اینه سفته، باعث میشه درست، ولی میتونی که یه کاریش کنی فاینتر بشه، کوچولو بشه. خب این چه اتفاقی میفته؟ خوبه واسه رافنس. اینجا نوشته small grain size yield better surface finish. اما یادت باشه هر چی کوچولوتر میشه نمیذاره گاز از بینش رد شه. این فکری که ما اشتباه میکنیم. یادت باشه هر چی کورستر باشه، به اینا میگن کورس، یادت باشه، یا لارج. اوکی؟ یکی کورسه یا لارج، اسمال و فاین کوچولو باشه رافنس پایین میاد، پس خوبه، ولی گاز نمیتونه رد شه. ولی گاز ببین اینجا میتونه از بین اینا رد شه. خب پس قبول داری بده؟ از یه طرف بده، درسته نرم‌تر میذارم ولی میخوام یادت باشه از اون ورم این ایرادو داره. یعنی یه سری جاها رو فاینال میذاریم، یه سری جاها بیرونو. آره ولی یادت باشه دلیلش چیه؟ به خاطر اینکه سرفیس بهتری بده. این خیلی ربط داره به اپلیکیشن. تو اینجا گفته که اینجا بذار ببینم، حرفی نزد ولی یادت باشه به اپلیکیشن ربط داره. تو یه جا میخوای مکانیکی خیلی قوی باشه، رافنس واسط مهم نیست. داری موتور میسازی، رافنس واسط مهم نیست. یه موتوری داری میسازی، پس چی واسط مهمه؟ مکانیکیش. پس کورس گرین رو بریز دورش. چرا؟ اجازه میده پرمیبیلیتی، یعنی گازا بره بیرون، پس گاز و پوروزیتی نمیمونه، پس
مکانیکالمون همیشه پروزیتی. ببین همه چیزا رو گفتم، فقط تو کسی یه چیزو یادت باشه، پروزیتی. اینا چرا واسه ما مهمه؟ مستقیم روی مکانیکال پراپرتی تاثیر داره. هرچی اونا بیشتر باشه اینا پایین‌تره. پس یه جا واسه تو اسموس مهمه. پس چیکار می‌کنی؟ فاین. حالا یه سوال دارم. اگر این دوتا با هم بریزی چی؟ با هم نمیتونی قراقاتیش کنی؟ نه، اینترلاکینگ اتفاق میفته. اون بحثی که واسه درس چی بود؟ اینترلاکینگ قرار میگیره. اینترلاکینگ باعث میشه پرمیبیلیتی گنزاتش. اینجا نوشته irregular grain shape strengthen mold due to interlocking compared to round grain. یادت باشه. چی؟ یکی این، یکی همین که شکلاش هم باید دایره‌ای باشه، ایرگولار هم نباشه. یعنی ولی میتونیم مثلا فستیوال پایین همین کارو داریم میکنیم. همین کارو اصلا پلینه آره. بعد دو یادت هم باشه یه چیزی دیگه هم داریم، سگریگیشن. این دیگه تو درس نیست. سگریگیشن هم باید همتون حواستون باشه. سگریگیشن یعنی چی؟ سگریگیشن اینا میریزه وقتی یه چیز توپال گنده میذاری، توپال ریزا میان پایین و هم میریزه دیگه. واسه همین شما اگه از این طرف حساب کنی اینو بذاری 1000 تا مشکل داری. اینجا حرفی راجبش نزد چیکار کن، فقط تو باید بدونی ریز و درشت چیه. تو دیگه سند رو فهمیدی. سند دو نوعه، یا نچراله یا سنتزیه. نچرالش خیلی خوبه ولی متاسفانه کلی زیاد داره، پس یعنی ایمپیوریتی خیلی زیاد داره، پس ما نمیتونیم استفاده کنیم. سنتزی چطوره؟ های کوالیتی. تموم شد. بایندر خدمتت بگم. بایندر ببین بایندر میاد شبیه رزین تو رو الان میریم جلو، مثل خود آب میتونه باشه، چیزای دیگه مثل که اینا رو صفر هم بچسبونه. تو سیلیکا که میریزی آره بایندر هست ولی نه باعث میشه اینا به هم بچسب. وقتی تو خیلی دیگه ریز شنا میخوای شنا رو به هم بچسبونی، بایندر باعث میشه 10 تا ذره به هم وصلن یه ذره بشه. بایندر میتونه مثل آب میتونه باشه که بریزی، یا میتونه رزین باشه، پلی استر باشه، پلی فلان باشه. گرین سند مولد داریم، درای سند مولد، اسکین درایت. اینا رو بخونید. گرین سند مولد چجوری بخونید؟ نوشته گرین سند مولد میکسچری اف سند کلی وادره. خب بعدی درای سند دیگه سند و کلی نیست، چیه؟ ارگانیک بایندره، پلی استرا سنتزیه. اسکین درایت همون گرین سنده که چی شده؟ خوش شده. و یادت باشه خب میگه یه سری روش هست، این روش رو چیکار میکنه؟ خب خیلی ساده. حالا از کجا بدونیم سندمون خوبه یا بده؟ این سوال بعدی، دومی سوال. How to measure the characteristic property of sand. سوال بعدیه این. نوشته یک، بعد ببینیم مویسچر چقدر توشه. چیکار میکنی؟ مویسچر یعنی چی؟ یعنی اضافیات و حالا رطوبت. چیکار میکنی؟ میگه که میای خدمت بگم evaporateش میکنی. یکی نوشته adding sufficient water to bring the moisture content to within desired limit. The simplest method is dry a sample through at a few degree above 100 and to consider its loss in weight as moisture. شما تا زیر 100 درجه میذاری، هر چقدر که ریخت بیرون یعنی چی؟ یعنی آب بوده، یعنی مویسچر بوده. این یه روشه. روش دو چیه؟ گیرین کامپرشن استرنجش مهمه. استرنجش رو چیکار می‌کنی؟ فشار میاری توی دستگاه تنسایل و اینا، یا هاردنسش رو با چای ویسکرن و اینا. پنتریشن یعنی چی؟ یعنی اون چقدر میره توش، هاردنس رو میسنجی. پس ممکنه سوال بده اینجوری نخون برو بعدی. پس سه تا چیز: کانتنت مویسچر، استرنج، هاردنس. گرفتی؟ صفحه 17 وارد ملتینگ و کاستینگ میشه. میگه ملتینگ چیه؟ چیز خاصی نمیگه. میگه یادت باشه اون گازا که بود هیدروژن و نیتروژن. خب همون گازایی که کلا داریم راجع به چه گازی حرف میزنیم. یه گازی توی دل چیه؟ وقتی میریزی، وقتی آب میریزی یه سری گاز گیر میکنه. هیدروژن، نیتروژن، اکسیژن هست. هیدروژن، نیتروژن. حالا چیزی که هست اینجا نوشته، این هم سوال میتونه باشه: هیدروژن ریمووال، نیتروژن ریمووال. یعنی چی؟ هیدروژن گفته برای نان فروس ها کلوراین، نیتروژن، هلیوم یا آرگون استفاده میکنید. برای متریال فروس
نیتروژن نمیتونی استفاده کنی. بعد چی استفاده کنی؟ CO. برای خود نیتروژن فقط CO باید استفاده کنی. چیزی نیست، بخونی میفهمی. یعنی میخوام بگم اینجا پس برای خودت بنویس کور. فهمیدی چیه؟ ها؟ کور تایپ. دو تا تایپ داشت دیگه. چی بود؟ یکیش نچرال، اون یکی سنتز. بعدش چی بود؟ کور پراپرتی بود. و بعدی چی جوری میجر میکنن؟ چیشو میجر میکنن؟ کانتنت مویسچر. یادته؟ بعدی استرین، بعدی هاردنس، آخریش N2H2 گاز. از اینجا وارد ملتینگ شده. پس چی شد؟ در یک کلی دو کلو گفت و دونه دونه میریم جلو. الوئنس رو داشتیم اگه یادت بیاد. من اینجا اینو من نمی نویسم، یادتون باشه فصل 5 6 7 اینا بنویسیم. کلی میگم یعنی یادتون. 4 اینجا رو میخوام چون سریع بریم. 4 وارد ملتینگ شد. گفت فلویدی متال. حالا متالی که ریختیم سندو گفتیم، کورو گفتیم، چی مون؟ متاله اولین چیز چیه؟ فلویدیش، ویسکوزیتیش، این چیزاش مهمه. اینجا نوشته ویسکوزیتی. اول گفت فلویدی با ویسکوزیتی چه فرقی داره؟ یعنی چی برعکس؟ یعنی که هر چی ویسکوزیتی میدونم ولی چی ویسکوزیتی چیه؟ شما قاطی میکنید بعضی اوقات. من ویسکوزیتی رو عسل بالاترین ویسکوزیتی رو داره. تمام. همیشه اینو یادت باشه. وقتی میریزی نمیاد پایین، بدون باید بیاد. وقتی میگیم فقط شما اینو یادت باشه. میخوام بگم ایلان ماسک تو یکیش حرفاش نوشته بود، من این خیلی قشنگ. تو چجوری تو چیزی یاد میگیری؟ میگفت چیزای بی ربط رو به هم ربط میدم و واقعا یادت میمونه. من ویسکوزیته خیلی مشکل داشتم. ما هم همیشه ویسکوزیته بود. عسل حالا درسته با ربطه، ولی حالا چرا به آب ربط ندارم؟ سر یه چیزی با خودت ببن. همیشه بگو ویسکوزیته بالاترین ویسکوزیته رو. چی عسل بالاترین ویسکوزیته رو داره. یه روزی که میرسی یادت میاد که عسل ریخته نمیشه. پس هر چی روونتر نباشه اونجا تو وقتی، ولی مشکل ما کجاست؟ اونجایی که شک میکنی. تو وقتی حفظ کردی ویسکوزیته میره بالا، این میره پایین، اونجا میری سر امتحان، چون با هم وادر یاد میگیری هم با عسل، سر امتحان میگه کدومش بود؟ همه چیزا. حالا ویسکوزیته شروع کن. پس چی شد؟ ویسکوزیته کارتون. بعد حالا فلویدیتی برعکسشه. خیلی ساده. یعنی ویسکوزیتی یعنی مقاومت در برابر فلویدیتی. حالا اینجا اومده چند تا چیز نوشته کوچولو واسه خودت وردار، یه گوشه بنویس. نوشته پس ویسکوزیته بره بالا، اینجا نوشته ویسکوزیته بره بالا، فلویدیتی میاد پایین. بعد کلا با فلویدیتی همه چی رو نوشته. اینو مهم باشه. مهم بگه که آقا تمام کاراکتریستیک هایی که شبیه با فلویدیتی مرتبطن رو بگو، ترندشونو. بعدیش سرفیس تنشنه. سرفیس تنشن زیاد باشه اجازه نمیده، رزिस्टنس داره. ویسکوزیتی بالای فلویدیتی چی میشه؟ کم میشه. گرفتی؟ اینکلوژن باشه چی میشه؟ اینکلوژن هم اجازه نمیده. کامپوزیشن اومده نوشته، سوپر هیت نوشته، ریت آف پیورینگ، زیاد بریزی چه اتفاقی میفته؟ سریعتر درک کن. نوشته که the slower the rate the lower the fluidity. ساده است که وقتی کم بریزی فلویدیتیش کمتر روون میشه. و هیت ترانسفر که اینش جالبه، میگه اگر هیت ترانسفر کم بشه فلویدیتی زیاد میشه. یادت باشه. اینا رو واسه خودت بنویس. انتقال حرارت یه جایی رو مثلا میگه اگه اینجا انتقال حرارتش کمتر از اینجا باشه، من متال تو این بریزم یا تو کلا میخواد ببینه متال تو این بریزه یا تو این بریزه تو کدوم سریعتر میره پایین. چرا واسه ما مهمه؟ چون اگر خیلی سریع بیاد چه اتفاقی میفته؟ گاز و اینا. داریم راجع به چی حرف میزنیم؟ یک کاپ سند کاستینگ که داریم متال رو میریزیم. اگه خیلی فلویدیتی زیاد باشه چه اتفاقی میفته؟ گاز اینا گیر میکنه، پروزیتی مکانیکی تمام. اگه دیر بیاد بد نیست. یکیش اینه، همونه. یه چیز دیگه هم هست.
یه چیز دیگه پروداکتیویتیت. تو میخوای تولید کنی، پس یک میانگینی اون وسط داره. پس قبل از این مهمه که بدونی که چیا رو اون تاثیر گذاره. هیت ترانسفر، چرا؟ چون تو میخوای بری کاپ و اینا رو برداری. حالا دو تا تست داریم، فلویدیتی تست داریم. یه دونه تست اسپایرال فلویدیتیه، چیه؟ یه چیزی سرم زیر داره میشمرن، ول میکنن ببینن تو چند ثانیه پرش میکنه. اون یکی هم ساکشن. دیدی مسخره بازیو؟ شاید همین سوالو بده دیگه. موست مثلا چی؟ موست چی میگم؟ فصل 4 صفحه 4 و 3 اینا بود، صفحه 5 همین آزمایشه بود. صفحه 6 میاد جلو میگه اولین چیز میگه اگه خیلی فست بیاد جدا از همین اتفاقی میفته، اون بالا هم اروژن اتفاق میفته تو کاپ. سری بریزی اروژن چیه؟ اروژن همینجا خوندیم. اروژن زمانیه که ممکنه یه سری اینکلوژن و فلان تو دلش باشه، خب بره بزنه به مولد و خراش بده. اروژن زمانی که یه هلیکوپتر میچرخه شنا میخوره بهش، تخریب ایجاد میکنه. اروژن یعنی اون خوردگی طوره، خوردگی میشه کروژن. اروژن چی میگن؟ فرسایش طور میشه. اوکی، از چه اتفاقی میفته؟ یک فلویدیکی ایر یا لیکوید، ایر یا لیکوید، گاز یا لیکوید، توش یک سری پارتیکل هست، اینا بخوره به یه سطح رو خراش میده، به این میگه اروژن. تا اینجا اوکیه؟ ما اگر متالو خیلی فست بریزیم، اگر چیزی داخلش داشته باشیم و چه بسا خودش هم که خب خود متال هم یک نیرویی داره، وقتی بزنیم چه اتفاقی میفته؟ کاپ ما اروژن اتفاق میفته. پس تا جایی که میتونی آرومتر. اینجا نوشته شده یادت باشه. و سه تا چجوری پر کنیم؟ روشش نوشته ورتیکال، بادم، هوریزونتال. قسمت فرمول ها رو چیکار کنیم چیکار نکنیم. فرمول ها فقط یه چیزشو یادت باشه، V3 مساوی رادیکال 2GH. V3 شو یادت باشه که سرعتش بدونی. گرفتی؟ سوال چی میتونه بده از کل این فصل که خوندیم؟ یکی فلویدیتی، اینجا اوکیه؟ اینجا کمک می‌کنم چون قرار بریم جلو. 4 یکی سوال میتونه بده فلویدیتی، دوم سوال بده چند تا تایپ پورینگ داریم. پورینگ یعنی چی؟ یعنی متال بریزیم. یکی چیه؟ ورتیکاله، یعنی از بالا میریزی. اوکیه؟ یه سری فرمول گذاشته. این فرمولا برنولی هست. مهم نیست فرمولا. مهم اینه شما فقط وی رو بلد باشی. وی مساوی رادیکال 2GH. تمام. بعد میگه چرا بالا رو بزرگ میسازیم پایین رو کوچیک میسازیم؟ به خاطر اینه که یه قانونی هست به نام A ضرب در V مساوی A ضرب در V پایین. A ضرب در V بالا باید مساوی با A ضرب در V پایین باشه همیشه. قانونه. اوکی؟ بنابراین ما وقتی داریم میریزیم سرعت این پایین بیشتره. قبول داری؟ از بالا داره گرانش میاره. هر چیز از بالا بریزی پایین. دو تا چیزه. این حرکت میکنه. این V1 این V2. V2 بیشتر یا V1 هر چیزی. همیشه V2 جیه دیگه. آفرین. اصلا فشار هم جی. V2 بیشتر از V1. یه قانونی داریم تو دل برنولی. A1 در V1 باید همیشه برابر A2 در V2 باشه. منظورش چیه؟ میگه شار اینجا با شار اینجا یعنی Q ها باید برابر باشه. اگر V2 بیشتر از V1 باشه پس اینور بیشتر میشه. پس اینکه برابر بشه باید چه اتفاقی بیفته؟ باید A1 بیشتر از، پس A1 باید بزرگتر از. گرفتی؟ چی؟ ببین نباشه فشار ایجاد میشه نسبت به فرمول برنولی بالا. فشار ایجاد بشه چه اتفاقی میفته؟ فشار وقتی زیاد بشه مشکلش اینه هوا دوباره ترپ میکنه، گیر میکنه. بریم بعدی. یه تی هم داره، زمانش هم یادتون باشه. بادم چیه؟ از پایین پر میشه، ولی اول میاد پایین بعد بالا. اینی که از بالا گفتم نگاه کن، از بالا میاد پر میکنه میره، ببخشید پر میکنه مولو. اوکی؟
بادم چیه؟ میاد پایین، از پایین پر میکنه مولو. درسته جفتشون از بالا میریزن، ولی یکی مستقیم میریزه، اون یکی از پایین میاد. چه اتفاقی میفته؟ یکی اینکه اینجا سرعت، یکی اینکه اینجا چی گفتیم؟ این سطح مقطعی که این اتفاق میفته جدا از اون، چون میخوره یک، چون سریع میاد پایین گیر میکنه. دو، اسپلش. شما یه متالی داری استفاده میکنی، اسپلش میکنه، دوباره یه متال جدید بخوای کنی، دیواره ها از قبلیه مونده، این ولی از پایین. دو، اولین خوبیش اینه که از این زیر داره میاد بالا، پس مشکل حفره، مفره، پروزیتی، ولی پروداکتیویتی کمه. اینجا هم یه تی داره. و در آخر هم میگه ما هیچ گاهی نمیتونیم، بهش میگه اسپایریشن افکت، شاید ازتون بپرسه. اینجا رو میبینی؟ ها؟ اسپایریشن افکت فکر کنم همتون گرفته باشید. نمیتونید وقتی میگم این دوتا اینجوریه، نمیتونه واقعا به صورت تئوریه، چون باعث میشه فشار منفی ایجاد بشه. به خاطر فشاری که ایجاد میشه میاد به سمت داخل و همین ترپ میکنه گاز. بنابراین ما چیکار باید کنیم؟ مخروطی. به این میگن اسپایریشن افکت. یادت باشه یهو میگه آقا به خاطر اینکه در جهان واقعی فشار منفی ایجاد میشه و این وقتی آب میریزی که پر نمیکنه، دیدی باریکه میشه. اون باریکه چی میشه؟ گاز مینداره تو. اون هست. خب اون یکی اینه، ولی خب چه صاف نمیکنیمش. حساب کن. یکیش اونه. اجازه بده. کجا بیارم؟ یکیش اینه که آره ببین A1 باید بزرگتر از A2 باشه که اینجوری بشه. تا اینجا اوکیه؟ ها؟ یکیش اینه که اون اتفاق تو باعث میشد منفی بشه. یه داستان دیگه هم هست. توی وقتی هم که شما اینجوری میسازی، باز اینم تئوریه، واقعیتش باید اینجوری باشه. اینو نمیتونی بسازی یا همچین چیزی. چی کار میکنی؟ فهمیدی؟ اول اینه که یادته. اینو فهمیدید؟ پس باید اینجوری باشه. اگه نباشه چه میشد؟ فشار منفی میشد. یعنی اصلا فشار منفی میشه منظورش اینه. دو، حالا که اینجوری باید بسازیم، ولی تو دنیا تئوریک باید اوریب باشه. نمیتونی هیچ جوره فکر کن چه روشی من بتونم یه چیز به خوشگلی تئوریتیکال نمیتونی در بیاری. میگن همون کارو کنیم. دو تا کار میکنیم، اسمش هست. میگه however in many high production، کلمه اول. پس یعنی وقتی های پروداکشن نیاز داریم، ما از یه چیزی به نام تیپرد اسپرو استفاده میکنیم که میتونه اسمش یا چوک میگن یا رانر. یعنی میایم همونجوری استفاده میکنیم. اوکی؟ یه چیزی اینجا میذاریم. به جای اینکه اینجوری استفاده کنیم، یا چوک میذاریم یا یه چیزی به نام رانر. چیکار میکنه؟ همون کارو واسه ما انجام میده. فشار چوک چه؟ گرفتی؟ سوالم داده بود تو تی وی. به سلامتی. فصل 4. فصل 5 دوباره رو همونه. ببین فصل 1 چی بود؟ ریویو بود. هی دارم میگم. فصل 2 کاستینگ و اینترویو چی گفته بود؟ بعد رفته بود تو خود سند کاستینگا. فصل 3 چی بود؟ کورو. خب چیای کور بود؟ خود کور بود، پراپرتی چجوری میجر میکنیم، سند بود. 4 از اول با فلویدیتی شروع شد، ویسکوزیتی، فلویدیتی، روش های میجر کردن فلویدیتی. و الان راجع به چی حرف زدیم؟ چند روش داره که پس 1 ما اول کلی سند کاستینگ رو خوندیم. 2 راجع به کور و شن و ایناش. 3 واسه ما چی مهمه؟ متال. حالا دیگه متال موند. از تو متاله اولین چیزی که مهم شد واسمون چی بود؟ ریختنش چه شکلیه. اول اینکه فلویدیتیش چه شکلیه، بعد ریختنش. حالا دوباره تو همون جاییم. تو فصل 5 همون جاییم. فقط یکم مور دیتیل. میگه ببین مور دیتیل صفحه 3 بیارید. چی؟ هنوز ریختنه. گیر کرده داره فوکوس میکنه. همه اینا به خاطر اینه که
ببین میگه این یه چیزی شد ها کوچیک‌تره میره اینجا یه چانک داره ها اوکی یادته برگردیم به صفحه اول چی داشتیم کاپ یا بیزین داشتیم به این چی میگفتن اسپرو یادتونه به این میگفتن کاپ یا بیزین به این تیکه چی میگفتن گیت یادته به این رانر یادته به اینجا بلایند رایزر کور اوپن رایزر ها خب الان تو اینجا حرف اول اگه زیاد با سرعت بریزیم چه اتفاقی میفته واسه کاپ اروژن دو اروژن اتفاق میفته بیاد اینجا چه اتفاقی میفته گیر میکنه هوا بعد چیکار میکنی آروم میریزی حالا یه مشکلی داریم این اگر اینکلوژن باشه چطور اینکلوژن چیه شاید فسفر باشه اینا از کجا میان بهم بگید از کجا میان خیلی مهمه اینکلوژن مهمترین قسمت تو کستینگ چیه پوروزیتی و حفره اینا پوروزیتی و اینکلوژن داریم و اینا کجا تاثیر میذاره مکانیکال پراپرتی همه چی مهمترین ایشو ها هر جایی میخونی به این دقت کن حالا پوروزیتی رو فهمیدیم هوا گیر میکنه هی داریم حرف میزنیم راجبش کل اینجا هیچ چی حرفی از این کمتر زدیم اینکلوژن از کجا میاد مذاب کجا اومده اینجا میبینی اینجا دیدی اینجا وقتی میخوای بسازی Fe2O3 نیست 1 2 3 4 عددی میدم 7 تا چیزی هست MN هست خدمتت بگم S هست P هست آل هست سیلیکون هست همه اینا نه توی ادوانس 2 میخونید اوگوهس کلا کارش اینه که اینا رو بتونی جدا کنی بریزی تو اسکرپ آهن رو بیاری ولی نمیشه همیشه یه مقداری میمونه مخصوصا شما ادوانس 2 داشتی؟ مخصوصا فسفر و سیلیکون چی هن؟ بخشی سولفور متال هن؟ متال فسفر شنیدید؟ متال سولفور نان متال هن اینکلوژن بهش میگن نان متالیک اینکلوژن هستن یعنی چی اینکلوژن؟ ما بهش میگیم آتاشکال و اینجوری میگیم اینکلوژن میشه اینا پس هست حالا ما اوکی اومدیم حرف تراست اینجا آروم این اینکلوژن ها مشکل اولش چی میخورد به اینجا دیگه حرفی از گاز نمیزنیم و گازا رو میدونیم چه جوریه اونجا کلی صحبت کردیم چاک بذاریم فلان بذاریم بیا گذاشتیم الان داریم فقط رو اینکلوژن حرف میزنیم اگه سری بریزیم چی میشه اروژن اتفاق میفته پس آروم میریزیم مشکل بعدی اوکی آروم ریختیم چیز نمیشه ولی اینا که میاد تو چیکار کنیم اینجا یکیش اینه یه چیزی حرف خودمونی چی صافی طور بذاریم نه اینجا نوشته اسمشو میگن استرینر یعنی صافی بذاریم دو نوع هم هست یه دونه استرینر میگیره جذب میکنه فیلتریشن میکنه یکی دیلی میکنه میذاره اونا دیرتر بیان چه اتفاقی میفته زودتر اونجا سالیدیفای میشه اونا تو راهن سوالیه اینا اینکلوژن هم دیگه اینا اصلا با اون چی میگیریم سوالی با اون به نظر تو صافی چی میخوایم بگیریم نه هیدروژن نمیخوایم بگیریم اینکلوژن چیه سولفرینا هستن همینه دیگه اینکلوژنن اونا ما میخوایم کل اینکلوژنا رو بگیریم آره ببین هیچ وقت هیچ چیزی 100% نیست بنابراین ما میگیریم حالا این سوال من فکرم چه اونقدر این با دیتیل نرفته یه چیز دیلی گذاشته چرا دیلی گذاشته چون نمیتونه فیلتریشن کنه میگه بذار جلوی اینا رو دیلیشون کنم اونا بره سری سالیدیفایش اینا تو راه بیان دیلی داریم فلان داریم خدمت شما بگم یه چیز دیگه هم داریم اسپلش کور اون پایین میذاره که مستقیم نره تو بیاد اون پایین گیر کنه بعد بره همین چاک اینا که صحبت کردیم و یه چیزی هست به نام اسکیم باب اسکیم باب همون بلایند رایزره اینکلوژن هایی که سنگینن میره زیر اینکلوژن هایی که چی هم میان رو اینجوریه ببین سباکا این بالا میمونن سنگینا پایین تا اینجا اوکیه اوکی خب این هست یه چیزی به نام گیتین ریشیو هست میگه
نه نه مسئله نیست. اینکلوژن اون نان مکانیکا بود. نام ببین اینکلوژن یه کلمه است، یعنی آتش‌خالا. پوروزیتی. خب اگه هم اینکلوژن بمونه اونم باعث میشه یا بعداً خالی بشه میشه پوروزیتی. اگه ویپور کنه یعنی چی؟ یعنی تبخیر کنه میره جا خالی میمونه دیگه، میشه پوروزیتی. اگه نباشه میگن اصلا اینکلوژن توشه. چه ایرادی؟ مشکل چیه؟ اینجا خیلی مهمه، این واسه همه درساتون. جا یکی این، ولی چرا مشکل کجاست؟ چرا اینکلوژن بده توی یک ماده؟ سطح یادتونه؟ خیلی یادتونه، تازه دادیم. این که فشار می آوردی یه شیر اینجا میزد، یادته؟ میگفتیم ماده ما اگر خیلی قوی باشه تا اینجا میاد، یعنی نمیرسه به ییلدش، الاستیکی برمیگرده. اگر ماده یه جای اینکلوژن داشته باشه، این چیه؟ این ییلد متاله. اگر اینجا مثلا کانکلوژن باشه، اینکلوژن باشه، ییلدش اینجاست. یعنی چی میشه؟ یعنی این تیکه تغییر میکنه. یعنی دقیقاً اینجا که دیدی، اینجایی که اینکلوژنه، اینجا ببین به اینجا زورش نمیرسه، به اینجا نمیرسه، دقیقاً به اون نمیرسه. از اونجا که یا عزیز اینکلوژن نوکلیشن بهش میگن، هست سزای کرک نوکلیشن. و بعدش چه اتفاقی میفته؟ بعد از نوکلیشن چه اتفاقی میفته؟ کرک نوکلیشن. میدونید بعد از کرک نوکلیشن کرک گروس داریم، چاک میخوره. تمام. پس یعنی شما تنسایل میگیری کرک میخوره، پس در نتیجه میری آزمایشش که میکنی بهت میگن این یو تی اسش پایینه. فهمیدی چی شو؟ پس اینه که میگن مکانیکی پایینه اینکلوژن. پس ما تا الان یک هوا واسمون مهم بود، دومیش گیتین ریشیو چیه؟ ریشیو بالا و پایین رو میگه این باید 2 برابر اون باشه، فلان باشه. بعید بدونم سوال بده، من چون واقعا حفظ نمی‌کنم. و میگه که تمام این حرفایی که تا الان زدیم فریکشن رو در نظر، تمام اون معادلاتی که نوشتیم. چجوری فریکشن رو در نظر بگیریم؟ میایم یه کلمه به نام EF میذاریم و میایم EF رو یه EF گذاشته اینجا مساوی 4FLV تقسیم بر 2D. بعد از دل ببین اینا رو قرار نیست حفظ کنی، یعنی مثلا بری بفهمیش، ولی یادت باشه همین چیزی 4FLV تقسیم بر 2D. یادت باشه F رو از کجا در میاری؟ اون پایین فرمول زده. عدد رینولدز چیه؟ یه عدد فلویدیکیه که شما میدونی فولیم رینولد. آره دیگه، رینولد یه عددیه که نشون میده که یک جریان آشفته است یا لامیناره. جریان میتونه یا لامینار باشه یا آشفته، نسبت به اون این اف تغییر میکنه. اینو در میاری چیشه؟ ای چیه؟ پس فهمیدی؟ پس تو کل اینجا یادت باشه یه ای داریم، تو دلش یه اف داره. اف رو باید بری عدد رینولدز رو ببینی. پس چی شد؟ مادهمون جریان رو میبینیم، آرام در میاریم، اف رو در میاریم. ای چیه؟ فریکشن، انرژی که لاس شده. فریکشن واسه چی؟ کل اون فرمولایی که واسه اون سه تا روش گفتم که میریزه پایین و بالا، گفتم وی آشو حفظ کنید. حالا میگه پشت همه اونا یه چیزی میاد به نام CD. VC چی بود؟ رادیکال 2GH. یادتونه؟ گفتم سرعت هست رادیکال 2GH. این دیگه نمیشه رادیکال 2GH، میشه CD ضرب در رادیکال 2GH. یعنی اگه سرعت 20 متر بر ثانیه میومد پایین، الان یه CD فریکشن جلوشو میگیره، میشه CD ضرب در 20. یعنی چی CD؟ مثلا 98%، 80%. اوکی؟ از این روش رینولد رو میبینید، اف رو حساب میکنی، اف و ای چی میشه؟ ای میاد توی دل، ای میاد در دل سی میره تو وی، اپلای میشه. گرفتی؟ ها؟ مهم نیست، فقط میخوام بدونی که چیکار کرده. بعد از این سرعت چون؟ سرعت سرعت چی؟ فریکشن؟ چی؟ فریکشن؟ الان فریکشن اومد. تا قبل این حساب نمی‌کردیم. چی میشد؟ وی مساوی رادیکال 2GH میشد. وقتی از بالا می‌ریختیم وی رو می‌خواستی حساب کنی، بعد می‌رفتی ارتفاع اس پرو می‌گرفتی، سرعت اون پایین می‌بینی چی میشه؟ میشه رادیکال
2 ضرب در جی ضرب در ارتفاع. ولی این وقتی که فریکشن نداریم. فریکشن داریم چی میشه؟ میشه سی دی ضرب در رادیکال 2 جی اچ. سی دی از کجا میاد؟ از ای. این از کجا در میاد؟ از اف. اف از کجا؟ از رینولد. یه بازی. و آخرین قسمت من اسم میکنم شاید از اینجا بده. اسم میکنم از اینجا بده. دوستان بریم این قسمت. به نظر من این از نظر من این پتانسیل ترین شاید سوال رو داره، چون میتونه خوشگل ببینه که کی فهمیده کی نفهمیده. یه متال وقتی از بالا میریزی، اوکی، به هر صورت من یه چیز مربعی دارم. خب مربعی دارم، میخوام پرش میکنه متال لیکوید. حالا میخوام سردش کنه. چی جوری سرد میشه؟ اولش که اون دیواراشو خیلی سردن، دیواره‌اش رو به جوانه زنی میکنه و بعد میاد وسط گرین میسازه سرد میشه. اینجا چه اتفاق میفته؟ بیا بریم تو مولکول. ها؟ برو بریم. اینا چی هن؟ نه اینا اتم هن دوستان. اینا اتم هن. خب این مایع است. ببین این تیکه رو واسط بزرگ کردم. اوکیه؟ اینا مایع دارن میرن. سرعتشون چقدره؟ بر اساس بولتزمن یه تابعی هست به نام بی. خب وقتی سرد میکنی از بیرون چی میشه؟ سرعتشون دما کم شده. چی میشه سرعت؟ و اینا به هم از کجا شروع میشه؟ اوکی، از کدوم اینا؟ اینا دیواران. اینا که هیچ، اینا رو بذار کنار. از دیوارها از کدومشون شروع میشه؟ از بیرونی ترینشون ایناست. کدومشون؟ از این پنجه کن. میخوام برم تو مولکول. کدومشون؟ خب پنجه با هم دیگه. چجوری؟ با هم میچسبن؟ یعنی اینا با هم میچسبن؟ آره. اشتباهه. هر کدوم سری شروع میکنه. هر کدوم به صورت جدا. این میاد به این سه تا میچسبه. میبینی؟ این سه تا هم به هم میچسبه. میبینی؟ پس اینا که اینجوری کردم شروع کردن. میبینی؟ ها؟ چون لب دیوار است 20 تا نقطه با هم سری این اتفاق میفته. این 20 تا به هم میچسبونن. یعنی اینجا هم اتفاق میفته. این هم اتفاق میفته. وقتی اینا به هم میرسن چی میشه؟ دیگه نمیتونه همو جذب کنن. به این میگن یه گرین. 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 به این میگن. پس وقتی میای این تو فاین اکواکسیال گرین. فهمیدی چی شد؟ پس وقتی میگن تو دیوار فاینه یعنی کوچولو ریزه، یعنی این. دلیلش چیه؟ چون خیلی سریع سرد میشه از چند نقطه و اینا وقتی به هم میخوره به اینا میگن باوندری. گرین باوندری شنیدی؟ پس گرین های کوچولو اکواکسیال از همه جهت یکی. بعدش چه اتفاقی میفته؟ اینا چون سریع با هم شروع شد. بعدش این حرفی که شما زدی. گفتی به هم میچسبن. این به این میچسبه چون از این ور داره هیت داره به این سمت. ما سرما داریم یا گرما؟ سرما نداریم. میدونستید که چیزی به عنوان سرما نداریم. سرما یعنی نبود گرما. پس داریم گرما رو میگیریم. پس یه جهتیه. درست جهتینه ولی میگن جهت منفیه به این سمته. حالا مهم نیست. یعنی تو این سطح، یعنی هوریزونتاله. افقی اینا دارن به هم میچسبن. حالا پس چی میشه؟ به هم شکل جلوشونه. صفحه 13 چه اتفاقی افتاد؟ فاینا شد. میبینی عکسو؟ گرفتی چی شد؟ از پایینم یه اتفاق. پس اینا هم دوباره به هم یه باندری میخوره. اسما رو یادت باشه. The scheme form initially has an equiaxed fine grained and randomly oriented structure. This is because of rapid cooling. As freezing proceeds, the grain goes inwardly away from heat flow direction as needles or spine of solid metals. تا اینجا اوکیه؟ On further growth of spin, lateral branch are formed and these branch grows further branch are formed at the right angle. The first branch به این میگن
حالا که اینا باز میشن دوباره خودشون ببین به سمت بالا و پایین. این نقطه بود یه صفحه داره به این سمتی باز میشه. اینو بزرگ کنم اینجوریه واسه. نگاه کن دوباره این خود اینم بازش کنی اینجوریه. تو هم 3-4 تا به میگن دندریتیک. گرفتی چی شد؟ چی؟ آره دندریتیک که میگه دندریتیک کورس و کالامناره. کالامنار و کورس بزرگ. اینجا اوکی شد؟ صفحه فاین اکواکسید گریت داخل کورس کلومنار و دندریتیک. تمام اینایی که گفتم خدمتتون چی بود؟ یک متال بود. اگر 2 تا متال داشته باشیم چی؟ الویی باشه. اینکه دمای ذوبش فرق میکنه. اون موقع چی؟ بهش فکر کردی؟ اوکی ولی چه شکلی میشه شکلش؟ بهش نه فکر کنید. به خود جدی این فکر کن. فهمیدی چی شد؟ خیلی بده دیگه. نه جدی میگم این پتانسیل 2 تا متال باشه چه اتفاقی میفته؟ همه اینا یه متال بود. یه سری خب یکیشون قطعا زودتر خب چه اتفاقی میفته بعدش؟ زودتر سالیفیکیشن صورت میگیره. یکیشون مطمئنه یه مشخصه‌ای داره که زودتر سالیفیکیشن میگیره. اگه ترکیب نشدن با هم یه ماده مجزا و خاصیت جدیدن چرا باید اذیت هم کردیم. سگریگیشن همینجوری اومدی ها. رفت نداشت. جون من. شوخی میکنم. ببین عالی. وقتی یه الوی داریم دوستان نگاه کنید. Fe کوپر نیکل. اوکی. اگر اینو بذارم کوپر 2 تا کوپر دمای ذوب کوپر چنده؟ 1000 درجه. اوکی. اینجا من میخوام درصد کوپر رو بر اساس تیش بسازم. رو 1000 درجه یه خط صافه. هر چقدر کوپر اضافه کنی که چیزی فرق نمیکنه. ثابته. این پایین اس اون بالا چیه؟ لیکوید. فیز دیاگرامه این درس. اوکیه؟ حالا فکر کن یه چیزی به نام نیکل اضافه میکنم. اگر این دوتا خیلی خوشگل تو هم رندوم بچینن، یعنی بهش میگن پرسپشن، رسوب، این چیزا اتفاق نیفته. یعنی کپ هم باشن. completely solid solution. کلمه رو یادت باشه. پس چی شد؟ یه متال ما می‌خوایم الویش کنیم. یه متال ساده رو می‌خوایم یه چیز بهش اضافه کنیم. اینو بکنیم نیکل. اولین سوال پیش میاد چه اتفاقی میفته؟ اون اتم‌ها که تو همن میره رندوم توش قرار میگیره، ربط داره به ماده. نیکل و کوپر رندوم با هم میسازن. اوکیه؟ ولی بعضیا نمیسازن، یادت باشه. مثلا کوپر و سیلیکون نمیسازن با هم. اونا رو ما نمیدونیم. ادوانس 2 میرید یاد میگیرید. ولی اینجا نیکل و کوپر که شبیه همن. چه اتفاقی میفته؟ اینجا کانتنت نیکل رو میخوام بکشم. اینجا نیکل چند درصده؟ یعنی کوپر 100%. پس این نقطه 1000 درجه یعنی چی؟ یعنی این بالاش ال، این خودش اسه. نیکل یکم فکر کنم پایین‌تره یا بالاتره؟ بالاتر 1083 از اون 1000 رو 1455. بریم اینجا. اینجا کجاست؟ وقتی 100% نیکل داریم یعنی کوپر نداریم. اینه. یعنی بالاش چه اتفاقی میفته؟ اینجوری میشه. یعنی این زیر سالیدشون جفتشون زیره، اون بالا اله. این وسط چیه؟ ال به علاوه اس. بهش میگن یه سوپ. یه سوپیه. مثلا اینجاها، اینجا کجاست؟ اینجا دمای 1200. مس ذوب شده ولی نیکل نیست. پس مس سالیده، اون یکی گرفتی چی شد؟ اینو تو عکس اگر نگاه کنی، این اصلا من مطمئن این نیکل چه باحال، من نمی‌دونستم این نیکل کوپر رو مثال زده. این داره به ما میگه که این به این دلیله که ما اول نگر می‌داریم تو قبلیش برید صفحه قبل، چیزی که
تو صفحه قبلی چجوری گرم می‌کردیم؟ یه دمایی داشتیم، یهو کول می‌کردیم، نگه می‌داشتیم. اون کولی که سری می‌کردیم چی می‌شد؟ فاینا تشکیل می‌شد و نگه می‌داشتیم بشه. تا اینجا اوکیه؟ ولی برو بعدی. تو بعدی چیکار می‌کنیم؟ سری سرد می‌کنیم، بعدش هم دوباره سرد می‌کنیم. جای فریزمون یعنی داره هی میاد پایین. این باعث میشه که شکل ما به جای اینکه اینجوری بشه این دورا و تو باشه، نه تنها بیرونش یکیه بلکه داخلش دوباره فاین میشه. گرفتی؟ این هسته به خاطر اینه که ما سرد کردیم سریع ساخته شد، بعد هم در کنارش اجازه دادیم آروم آروم اجازه دادیم داریم کمش میکنیم کالم بره، ولی چون داریم میایم پایینم اون قسمتایی که مونده ذوب نشده یهو سریع سرد میشه. پس شما یادت میمونه که الوی و خود یه سالید چگونه چی میشه؟ میکرو استراکچرش چه شکلیه؟ پس سوال اصلی که از اینجا بدن که میکرو استراکچر در حین سرد شدن چیه؟ یه چیزی داریم یوتکتیک، میدونید چیه؟ یوتکتیک یکم یه کوچولو ولی یادتون باشه یوتکتیک هم یه چیزی دقیقاً شبیه کیه؟ شبیه پیور متال. یادت باشه. تا اینجا اوکیه؟ یوتکتیک ما هم نداشتیم، خیلی سخته. اینو دیدی؟ این واسه چی بود؟ کوپرنیکل. این انشالله ادوانس 2 فیز دایگرام رفتم 7-8 ساعت فقط فیلم دیدم چون من اصلا نمی‌دونستم چیه و واقعا قشنگه. فیز دایگرام Fe و کربن. اوکی، این Fe دمای ذوبش چنده؟ روی 1400. اوکی، پس بالا لیکوید پایین S. کربن وقتی اضافه می‌کنی چه اتفاقی میفته؟ اینم 100% کربن که نیست، تا 4% کربن میزنه. یعنی میخوام اینو تا اینجاها بکشم. متاسفانه یه همچین چیز میشه. ببین اینجاها آهن BCC که میدونی چیه؟ وقتی تا یه جا وقتی دما زیاد میشه برای اینکه کامپکتر خودش رو کنه انرژی رو بتونه بیشتر استفاده کنه میتونه تکون بخوره دیفیوز میکنه میشه FCC. پس این بهش میگن گاما، یعنی دما میره بالا. خب خیلی هم ربط داره به خود کربن. اینجا وقتی تو میخوای از این نقطه بیای کم کنی چی اول؟ FCCیان متال اینجوری. البته اینو باید خیلی توضیح پیشرفته داد. همه اینا گاما تو این نقطه تو اینجا. اوکیه؟ وقتی میاد پایین چه اتفاقی میفته؟ آلفا میشن هر کدوم این گرینا. ولی یادت باشه وقتی آلفا میشه کربن مگه تو دلش نیست، کربن رو پس میزنه. پس این میشه آلفا ولی یه سری کربن اینجا ریخته. میبینی؟ کربن نیستن. کربنا که میان بیرون با Fe میدن FeCl میدن. FeCl 3 میدن. اوکی؟ اینجا هم همینه، یه همچین چیزی اتفاق میفته. تو این نقطه یه مشکلی داره. اینجا گاما دیگه اول نمیشه آلفا، مستقیم میشه آلفا خوده. بهش میگن یوتکتیک. هر ماده یوتکتیک نشون میده که چقدر سولوبلیتی داره. سولوبلیتیشو باهاش میسنجن. تا جا اوکیه؟ نکته چیه؟ نکته قرار نیست. نکته اینه که یوتکتیکا دقیقا شبیه پور الوی. اوکی؟ خود خالص. پس الوی چه شکلی بود؟ همینی که گفتیم دیگه. گرفتی؟ هیچ چیز دیگه. یه روش چورینو اسمش چورینو رول که خیلی ساده است. سخت نگیرید. یک ماده V به A بزرگتر باشه یعنی چی؟ حجم به سطح، یعنی یه چیز گنده. اگر ماده A نسبت به ماده B این نسبت به این V به Aش بزرگتر باشه کدوم بیشتر طول میکشه سرد بشه؟ روشه چورینو رول نوشته TST برابر CM ضرب داره VA به توان N.
حالا حواست باشه اینو میتونه مسئله بده، چون مسئله حل کردم. مسئلهشو برو جلو میفهمی. برو اگزمپل زده. این چیزی میده بهت n همیشه 2، اینو یادت باشه. خب دیدی مسئله رو؟ سوال بهت میگه تیه. دوستان این سوالو سریع ببینیم که بریم ببندیمش دیگه، تمومش کنیم اینو. دوستان گرفتید اینو؟ چیه پس؟ CM که مشخصه ماده است، V بر روی A به توان N. پس یعنی به این ربط داره. CM یعنی حالا نسبت به ماده. کانا میاد بهت یه مکعب میده، میگه 10 دقیقه طول میکشه. گوش بده. مکعب 10 دقیقه طول میکشه یه مکعب که سرد بشه. اگر مکعبشو بکنیم استوانه چه اتفاقی میفته؟ چیکار باید کنی؟ عدد بذار. 10 دقیقه مساویه. CM رو داریم؟ کجا داریم؟ نداریم. مثلا همین میذاری CM ضرب داره V مکعب حساب میکنی A3 احتمالا A رو بهت داده، این هم میشه A2. N چنده؟ همیشه شاید نگه چون تو سوالم نگفته. N2 همیشه. بذار این N به توان به توانه. N به توان. بهش میتونه بگه چه بدم؟ بهش میگن خب میگن بیشتر مثلا میگن N. بخواد همیشه 2. آفرین. چی به دست میاد؟ A هم داریم. فکر کنم مثلا 3. CM ها؟ حالا چیکار می‌کنیم؟ TST استوانه CM رو میذاریم. V شو میدونیم، A هم میدونیم، به توان 2 میکنیم. این نشین میتونی نگاش کن دیگه چون فهمیدی چجوری یاد گرفته میشه. و در آخر میگه شیرینکیج چیه؟ شیرینکیج میگه وقتی یه چیزی سرد میشه 3 تا اتفاق میفته. خودش که لیکویده داره، لیکوید ببین یاد بشه لیکوید میشه به سولید. تو خود لیکوید یه دونه شیرینکیج داریم. شیرینکیج چیه؟ وقتی داره همه چیز سرد میشه گفتم اینا آروم میشن. آروم میشن یعنی حجم داره کم میشه. یه دونه لیکوید به سولید تبدیل میشه، هممون میدونیم آب یخ میشه چه اتفاقی میفته؟ و خود یخ و خود یک ماده متال رو دوباره سردترش کنی دوباره چه اتفاقی میفته؟ دیفیوژن. و چی شد؟ اولی تو خود لیکویده، بعد لیکوید به سولید میشه یخ و آب، تو خود سولید هم دیفیوژن داریم. چی؟ شیرینکیج رو من به 3 بخش تبدیل کردم اصلا. و در آخر VA و این قانون رو کجا استفاده می‌کنیم؟ چرا مهمه؟ می‌خوایم ببینیم زمان سرد کردن. وقتی شما یه چیزی میریزی اینو دیگه باید یاد بگیری، حفظ نکنی. یه چیزی میریزی ها، میخوای این پترن منه، از اینجا میریزم، میخوام اینجا سریع‌تر سرد بشه یا اینجا سریع‌تر؟ فکر کن تو رو خدا فکر کن. تهش. چرا سرش نه؟ گرفته نشه. پس دوست دارم یه لحظه تهش سرد شه. یعنی زمان بیشتری کدوم؟ آخریه زمان بیشتری؟ اولیه زمان بیشتری میخواد. یعنی اولیه چی باید باشه؟ VAش باید بزرگتر باشه یا کوچکتر باشه؟ چه زمان بیشتری طول بکشه. The region far from the riser should solidify earlier than those near the riser. چیزی که گفتیم، چیزی که دورتره باید خب solidify earlier than those، یعنی سریعتر باید بشه. To ensure metal flow to distant region to come this is achieved by using Chorino rule. همین منظور تمامش یعنی همینه. یعنی تو یه جوری اونجا رو بساز که اون زودتر. پس فهمیدی حالا پس نوشته the region of the cast with the lower VA ratio should be placed far away from the riser. چرا؟ VA هرچی کمتر باشه رو بذار دورتر که سریعتر سرد بشه. فهمیدی؟ 2 صفحه بودا. حفظ نکن یا فهمیدیش. رایزر 4 نوع: ساید، تاپ، اوپن، بلایند. رایزر چی بود؟ رایزر یه دونه بود خروجی داشت، یادته؟ بلایند بود، یه دونه هم 2 تا دیگه هم اینجا نوشته. تاپ ساید. حالا پایینش میذارن رایزر دوباره میکشن بیرون که ازش گاز بره بیرون. خیال جمعی. چیلز چیه؟ وقتی یه چیز اینجوری میخوای تیه برعکس رو میخوای بسازی
مشکل چیه؟ یهو ممکنه از داخل باز شه، از داخل وسطش شرینک کنه دیگه. وقتی میخواد بشه از وسط چیکار باید کنی؟ اولین کار میگه همین چورینو رو انجام بده، یه جوری با چورینو بازی کن که وسط سریعتر سرد بشه. اگر نشد استفاده کن از چیل. چیل یه دونه داخلی داریم، یه دونه بیرونی داریم. صرف میگیره، نه چیل میگیرتش، چیل میگیرتش، نمیذاره این باز بشه از وسط. چیل مال چی بود؟ ببین چیل میگفتش که این چیلر اینجا میذارن یا حالا فلزیه یکم خب اونجا بلافاصله شروع به سرد یکی اینه، یکم خب این خب وید اکسترنال چیل که میذاری دو تا روشه. یکی روش که باعث میشه هیتو سریعتر میاره، کاری که ارلیر داره میاریم. دو هم که نگر میداره. چرا نگر میداره؟ چرا نگر میداره اون دو سمتو؟ وقتی از چه اتفاقی میفته که اون وسط ما یکی از وقتی شما نگرش داری چه اتفاقی میفته؟ شیرین کیجت میتونه شیرین کیج پروپاگیت کنه؟ نمیتونه پروپاگیت کنه. کوچیک شدن بیرون میاد نگرش داره نه ببین یکی شیرین کیج کوچیک میکنه که هیچ. اینجا شما توی عکس ویداوت اکسترنال چیلو ببین چه اتفاقی داره میفته. جدا از شیرین کیج چه اتفاقی دیگه افتاده؟ اون وسط سالیدیفیکیشن صورت گرفته. چرا؟ کویتی. چرا این کویتی به خاطر شیرین کیج باید اتفاق بیفته؟ شیرین کیج کجاش اتفاق افتاده؟ یکی از دلایلش اینه که از سمتی که اینو ببین داداش، ببین اینجا بیرونی ترین جاهاست، قبول داری؟ اینجا سریعتر سرد میشه اینجاها چون بیرونیه دیگه. تو این شکلی میشه تو توجیهی که برای این داشت به خاطر که حجم خب پس وسط ما سرد نمیشه، پس خالی میمونه. قبول دارید؟ شیرین کیج رو بیرون اتفاق میفته. نه شیرین کیج رو ول کن، این کویتیه. سولیدیفای به علت شیرین کیج من همین گفتم که یه لحظه شیرین کیج ببین آخه یکم ابسترکته، ولی اون چیزی که ما از شیرین کیج منظورمون نیست. به خاطر میشه واقعا به خاطر شیرین کیج، ولی اصلیشو گوش کن، به خاطر اینکه بیرونیا ارلیر چی شدن، سریعتر شدن، اون تو خالی مونده، به خاطر شیرین کیج او باز نشده. واسه همین میگم هم یکی اون کارو انجام میده، یکی که نگر میداره، نمیذاره از اون کنار نگر میداره که حتی هم که اگر داره بیرون سرد میشه دیگه. وقتی سرد میشه چه اتفاقی حجم میگیره، به یه سمتی بیاره، نذاره لیکوید گیر کنه. لیکوید گیر کنه اصلا یعنی منظوری که اینجوری نیست که حجم تغییر نکرده، کویتی پر شده. یه دونه هم شیرین کیج پوروزیتی داریم که الان جلوتر میگم بهت. ولی دقیقاً یه دونه پس اکسترنال داریم، یه دونه اینترنال یکی جنس سیم شبیه، جنس شبیه. فقط باز میگم اگر نتونستی با این روش چورینکو استفاده کنی. توضیح: A small metal part are placed inside the mold cavity before pouring so that the molten metal will solidify first around these parts. The internal chill should have a chemical composition similar to the metal. بعدی they are metal insert kept in the mold wall that can extract heat the metal more rapidly than the surrounding sun in order to promote localization. They are mainly used in sections of the casting that are difficult to supply with molten metal. پس چی؟ یکی اینکه هیت، دو جاهایی هست که نمیتونه ساپورت بشه. گرفتی چی شد؟ دو قسمت شد. یکیش و در آخر هم سامری که همه کارا رو که میکنه شد فصل 5 فصل 6. آره اگه قطع